مردمی هستیم با فرهنگ کهنه و پوسیده و امروز هم همونه. مردم ایران با این فرهنگ و پوسیده نمیتوانن از جمهوری اسلامی عبور بکنن. چرا؟ چون شبیه این ویدیو هستیم. ببینیم برگردیم. امروز یه چالش داریم تو دفتر با بچهای دفتر. بچه خوب گوش کنید، بچه منم اولین بار دارم میشنوم. من به شما 60 ثانیه فرصت میدم. هر کسی که بعد از این 60 ثانیه بادکنکش سالم بمونه 10 میلیون تومان همین امروز من میزنم به حسابش. آماده این؟ 1 2 3 Run. بیا اینجا. خب بچه نذاشید به 30 ثانیه بکشه. من گفتم که هر کسی که بادکنک دستش بمونه 10 میلیون میگیره. یعنی شما تک تکتون میتونستید بادکنک های همدیگر رو نتره کنید و نفری 10 میلیون بگیرید. الان میتونید بزنید تو سر خودتون. اینه، ما آدما اینیم. در انقلاب